می اندیشم پس هستم. می اندیشم پس هستم. آیا ما در یک شبیه ساز کامپیوتری زندگی می کنیم؟ این عنوان مقاله نیک باستروم، فیلسوف سوئدی بود که در سال 2003 منتشر شد. اون در این مقاله مطرح کرد که این احتمال جدی وجود داره که ما و کل واقعیتی که میشناسیم یک شبیه سازی باشه. موجی که این مقاله ایجاد کرد بسیار گسترده بود، به طوری که حتی در سال 2016 2 میلیاردر ناشناس در سیلیکون ولی به طور مخفیانه تیم‌هایی از دانشمندان رو استخدام کردند تا تلاش کنن از شبیه سازی خارج بشن. شاید ما، آگاهی ما و جهان ما چیزی بیش از رشته کدهای طولانی نباشه که توسط یک کامپیوتر عجیب و پیشرفته داره اجرا میشه. مثلا شما فکر میکنید که واقعی هستید چون برنامه ریزی شدید که اینطوری فکر کنید. یه بازی کامپیوتری رو تصور کنید که شخصیتش کشته میشه، اما شما با زدن دکمه دوباره امتحان کنید اونو زنده میکنید و تا برنده نشدید ناامید نمیشید. شما زمانو برای اون معکوس کردید و اون الان فقط از یه نتیجه آگاهه، نتیجه‌ای که شما براش انتخاب کردید: زنده موندن و پیروزی در دنیای خودش. مثلا فکر کنید کسایی که دنیای ما رو ساختن میتونن اتفاقی که برای ما افتاده رو پاک کنن و به چند روز قبل بارگذاری کنن. یا یه ماشین جدیدی میخرید که قبلا نداشتید و بعدش اونو در همه جا میبینید. ممکنه این مدرکی باشه از به روز رسانی شبیه سازی برای هماهنگی بیشتر با افکار ما. البته این یکم عجیب بود. اما شما هر چیزی که اطرافتون میبینید از میلیاردها اتم تشکیل شده. فکر کنید جهانی که برای ما شبیه سازی کردن شامل میلیاردها کهکشان و تریلیون‌ها شیء که این شامل بی نهایت اتم میشه. میگن برای اینکه بتونیم کل جهان و تک تک ذرات درون اونو شبیه سازی کنیم به کامپیوتری به بزرگی یا بزرگتر از کیهان نیاز داریم که به نظر میرسه استدلال جهان شبیه سازی ما درست نباشه. اما راههایی برای دور زدن این مشکل بزرگ وجود داره. ممکنه مثل بازی کامپیوتری فقط بخشی که ما توش هستیم در حال پردازش باشه و مثلا زمانی که حرکت میکنیم محیط پردازش میشه و یا زمانی که به آسمون نگاه میکنیم کهکشان‌ها نمایان میشن یا وقتی با میکروسکوپ نگاه میکنیم بخشای کوچیک‌تر رندر میشن. ایده دیگه‌ای هست به اسم مغز ماتریوشکا، یه ابر ساختار که از میلیاردها بخش تشکیل شده و به دور یه ستاره میچرخه و از انرژی خورشید تغذیه میکنه و ممکنه پردازش جهان ما رو انجام بده. اما با پیشرفت تکنولوژی و فناوری مشاهدات ما با بخش‌های بزرگتری از کیهان چه در ابعاد ریز چه در ابعاد بزرگتر افزایش پیدا میکنه، مثل ساخت بهترین میکروسکوپ‌ها و تلسکوپ‌ها. این یعنی محاسبات بیشتری به شبیه سازی اضافه میکنه و یه سوتی کوچیک در شبیه سازی ممکنه همه چیزو خراب کنه. یا شاید هم سازندگان این شبیه سازی سریع استوب میکنن و موضوع حل میکنن و بعد پلی میکنن. بازی پونگو تصور کنید که چقدر ساده بود و 40 سال بعد ما بازی‌هایی ساختیم که روز به روز دارن بهتر و پیچیده‌تر و هوشمندانه تر میشن. 50 سال بعد اگه ما انسان‌ها بتونیم واقعیت‌های پیچیده شبیه سازی کنیم، چطوری میتونیم مطمئن باشیم که دنیای خودمون فقط یه شبیه سازی کامپیوتری طراحی شده توسط تمدن پیشرفته دیگه‌ای نباشه؟ به نظر شما ما توی جهان شبیه سازی شده زندگی میکنیم؟